یه پلاستیکی باید داشته باشه. چی؟ فکر کنم یه پلاستیکی توش باید داشته باشه. مشکی رنگی. یه پیشی چه باشه. هشته. الان این چیه؟ این چیزه حرارته. صرف کنه. روغن موتور رو کم میکنه، بذار حرارت موتور به روغن برسه. تو کارتر روغن دیرتر داغ میشه. عوض کردم صرف کنیم. بابا اینه پیچش؟ آره. آره همین. مکسیمم 1 2 3 4 5 6. عجله خوب. Got a question? Write it in the comments. I'll personally reply to you. باکس 11 رو بیار. ببندش. باکس یا دست یه باکس باقی چطوره؟ زیاد سفر کنی؟ اشکاله. یواش ها. با دست ولش کن. با دست باکس سوخت کن. بسته. بیاد نمو سخت کنی. برو بگی. این دیگه چسب نمیخواد، واشر داره. ببندید چشو درونی. قشنگ با حوصله. متوجه شو؟ ساشو ببندی. باکس. به من فقط چشم میندازم خود درگیر بدیم. یا حالا شیونی؟ یه سرمانی یا شیونی؟ باشیم